سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. به کانال آیپینار خوش اومدید. تو این ویدیو با نحوه طراحی یک بنر تبلیغاتی توی نرم افزار فتوشاپ آشنا میشید. بعد از تماشای این ویدیو شما میتونید برای محصول خودتون بنرهای تبلیغاتی جذاب طراحی کنید و توی استوری اینستاگرام یا وبسایت خودتون به اشتراک بذارید. بریم این ویدیو رو با هم دیگه ببینیم.